سلام، به سینماچی خوش اومدید. ادینگتون فیلمی از آری آستر، کارگردانی که به نظر من و آقای مارتین اسکورسیزی یکی از نوابغ آینده‌دار سینمای جهانه. کارگردانی که شاید قبلا با میدسامر و بو میترسد فکر می‌کنم 2 سال پیش بود که اومد، از اون فیلمایی بود که به نظر من توی فیلم‌های اون سال که اتفاقا فیلم‌های بدی هم نبودن خیلی فیلم مهم و ارزشمند و دیدنی بود، اما کمتر بهش پرداخته شد. بو میترسد حتی شاید من اگه بخوام انتخاب کنم اون سال به نظرم شاید بهترین فیلم سال بود، اما خیلی کم راجبش صحبت شد. میخوام اینو بگم که ما با یک کارگردان جوانی طرفیم که کارگردانی رو خیلی خوب بلده، هرچند که توی فیلم جدیدش یک راه جدیدی رو رفته، یه خورده مخالفه با فیلم‌های قبلی که فیلم‌های بیشتر درونی بود، یعنی اتفاقات و کشمکش‌ها و جنجال‌ها در درون شخصیت‌ها بود، در ذهن شخصیت‌ها بود و بعد به پیرامون شخصیت راه پیدا می‌کرد. اما توی این فیلم جنجال‌ها از جامعه، از دل جامعه به وجود میاد. متفاوته با فیلم‌های قبلیش. نمیتونم بگم فیلمیه که بهتر از فیلم‌های قبلیش، شاید بو میترسد رو من بیشتر دوست داشتم، اما فیلم بدی هم نیست. فیلم قابل تأملیه، مشخصه که کارگردان دغدغه داره و داره برای یه حرفی فیلم میسازه و نمیخواد که با یه فرمولی همیشه موفق باشه. از این کارگردان ها خیلی خوشم میاد، حتی اگر فیلمی که میسازن فیلم خوبی نشه خوشم میاد که اگر یه فیلمی رو میسازن و خیلی فیلم خوبی میشن، منتقدین هم مخاطبین دوستش دارن، نمیان اون فرمول رو تکرار کنن، با خودشون، با درون خودشون، با دغدغه بروز خودشون کار میکنن. فیلم ادینگتون فیلمیه که تصویری از جامعه امروز جهانی رو به ما نشون میده. خیلی هوشمندانه آری آستر یک ژانر، در واقع یه ژانری رو انتخاب کرده که خودش قراره یه بخشی از قصه رو پیش ببره، یعنی نئو وسترن، وسترن امروزی. وسترن امروزی وسترنیه که شاخصه های کلی اون وسترن گذشته رو داره. فضاسازی ها به نوعی وام گرفته از وسترن قبلی اما امروزی شده، یعنی به جای اسب حالا ماشین زیر پای کاراکتراست، اما نوع لباس پوشیدنشون، نوع رفتارشون، نوع حضورشون، اینها از همون دوران وسترن میاد. ادینگتون شهری خیالی در نیو مکزیکو، یک شهر خیالی که قرار توش نمایی، تصویری از جامعه امروز جهان ببینید. I am recording this. Fair warning. Is that really necessary? Look, Joe, 6 feet. Give me a home where the buffalo roam. Is that praying? Where the deer and the antelope play. How did we get here? And even worse, is it worth it? Where seldom At the cost of being at war with your neighbors? a discouraging word. That's why I'm running for mayor. And the skies are not Mayor of Eddington. all day. Thank you super duper very much. آره، گفتیم ادینگتون یک نئو وسترنه و نکته جالبش اینه که این ژانر رو انتخاب کرده و همونطور که میدونیم یکی از شاخصه‌های اصلی وسترن اسلحه ها و هفت‌تیر هاست و دقیقاً اومده به جای هفت‌تیرهای دوران وسترن گوشی‌های موبایل رو قرار داده، فضای مجازی رو قرار داده و انگار یوتیوب، اینستاگرام، تیک تاک، فضای مجازی تبدیل شده به اسلحه‌های نوین، اسلحه‌هایی که با اونها میشه آدم کش، میشه یک حکومت رو سرنگون کرد، میشه جنگید، میشه همه اینها انگار اتفاقهایی که دیروز با اسلحه‌های گرم میافتاده امروز با گوشی‌های موبایل میفته و خیلی درست این کاراکتر کلانتر رو از وسترن آورده با همون شاخصه‌های لباس و کلاه و خیلی موافقم که فیلم رویه، فیلمیه که هیچ مفهومی رو نمیخواد تو زیر لایه پنهان بکنه و با گفتن یه داستان مثلا ما بخوایم اون معنا رو کشف بکنیم. تمام معناها رو در واقع خیلی رو مستقیم و بدون تعارف داره میگه. فضای مجازی اسلحه امروزه
جهانه. اما در این شهر خیالی که در 2020 اتفاقاتش میفته، بعد از اینکه کووید 19 اومده، کرونا همه جا رو فرا گرفته، چهره واقعی اتفاقات و جامعه نمایان میشه. انگار در بحران‌ها، یه ویدیوی دیگه هم دارم که احتمالاً چند روز دیگه آپلود بشه. اتفاقاً حالا اونو چون قبلا ضبط کردم و این فیلم رو ندیده بودم، خیلی مربوط به همین موضوع که در بحران‌ها جامعه در واقع انگار یک نورافکنی روش میفته و خودش رو نشون میده. در بحران کرونا قرار داریم، اما این یه بهانه‌ایه برای نشون دادن فضایی که جهان امروز رو در بر گرفته. اگر دقت بکنید، به بهانه کرونا خب یه سری از آدم‌ها تو این شهر خیالی ماسک زدن، یه سری ها ماسک نزدن. میخواد بگه در این جهان امروزی حتی ماسک زدن میتونه به نوعی پرچمداری یک ایدئولوژی باشه. یعنی وقتی شما ماسک میزنی، انگار داری از یک ایدئولوژی که طرفدار ماسک زدنه دفاع میکنی، و وقتی ماسک نمیزنی داری از یک ایدئولوژی مخالف اون ایدئولوژی دفاع میکنی. یعنی میخواد بگه اینقدر در جهان امروزی همه چیز ایدئولوژیک شده که ماسک زدن و ماسک نزدن هم تشبیه میشه به پرچمداری یک ایدئولوژی در یک سمتی. و بعد نشون میده که چطور این جنگ ایدئولوژیک ها و این جنگ ایدئولوژیک در واقع در جامعه، در بستر همه جوامع، اون جامعه رو به نابودی میکشونه و داره میکشونه، نه اینکه در آینده بکشونه، همین الان به نابودی کشونده. I used to think that you were some big deal. But I am a much better human being than you. Who are you talking to? There's nobody here. Home on the range. شهردار آدمیه که معتقده باید ماسک زد توی این دوران و میخواد اینطوری رأی بیاره. آدمیه که ایدئولوژی در واقع اینه که جامعه باید با تکنولوژی، با مدرنیته رشد بکنه و میخواد به واسطه این مدرنیته سازی جامعه سلطه داشته باشه بر مردم اون جامعه. در این میان ما یک کلانتری داریم که با ماسک نزدن به نوعی یک شورش پوپولیستی رو میخواد آغاز کنه. میخواد بگه من در مقابل این شهردار هستم. به چه معنایی؟ یعنی اگر شهردار میگه باید ماسک بزنیم، من میگم نباید ماسک بزنیم. من میگم این ویروسی که اینا دارن ازش حرف میزنن واقعی نیست، هنوز توی شهر ما نیومده. ویروس اصلی خود این تفکریه که میخواد با ماسک زدن در واقع به شما سلطه داشته باشه. این یه نوع شورش اجتماعیه که کلانتر توی این شهر داره آغاز میکنه. این یه تصویری از جامعه قطبی شده امروزه، آدم‌هایی که در مقابل هم قرار میگیرن و بخش مهمی از اتفاقاتی که توی این شهر میفته رو مردم معترض دارن پیش میبرن. در واقع اونا تصویری از یک قدرت مردمی هستن که قدرتشون رو به خاطر ناآگاهی و نداشتن رهبری فکری درست، به جای اینکه برای اصلاح جامعه به کار ببرن، در خدمت قدرت‌های دیگه حضور دارن. می‌بینیم که اینها در واقع گاهی بازیچه دست شهردار یا حکومت فعلی هستند، گاهی بازیچه دست شورش پوپولیستی یا اپوزیسیونی هستن که با حکومت فعلی در تقابله. یه جایی این ازش استفاده میکنن، یه جایی اون ازش استفاده میکنن و اینا ناخودآگاه و بدون توجه به اینکه به چی و به کی دارن اعتراض میکنن، چرا اعتراض میکنن، به دنبال چی هستن در این اعتراض. میدونیم که داستان کشته شدن یه سیاه پوست به دست پلیس آمریکاست. به چی الان دارن اعتراض میکنن؟ چه چیزی میخوان در این شهر خیالی کوچک؟ بنابراین این قدرتی که جامعه داره برای اصلاح خودش، وقتی که دو قطبی میشه، وقتی که ایدئولوژیک میشه، در خدمت قدرت‌هایی هستن که برای سلطه بر همین مردم دارن با هم میجنگن. از اینجا بعد شاید خورده اسپویل بشه، اگر فیلم رو ندیدید به نظرم نبینید. فیلم با کاراکتر یک مرد دیوانه آغاز میشه، مردی که سیاست‌های امروز جامعه و حکومت
دختری که خیلی دوستش داشته و عاشقش بوده رو ازش گرفته، زنش رو ازش گرفته و اون رو به مرز جنون که نه اصلا به جنون رسونده. یه مرد دیوانه پاپتی شده که در شهر هیچ چیز براش مهم نیست و میخواد انتقام بگیره از جامعه، از زندگی. این انگار یه آینه از روح درونی جوه، کسی که در ادامه میبینیم که این اتفاق براش میفته. همین سیاست و همین جامعه است که زنش رو ازش میگیره و دقیقاً لحظه جو کاراکترش عوض میشه، تبدیل میشه به یک کنشگر وحشی که فکر میکنه دیگه نمیتونه با اینا مبارزه کنه و باید اینا رو از بین ببره، که اون مرد رو میکشه. با کشتن اون در واقع تبدیل میشه به همون مرد دیوانه‌ای که از ابتدای فیلم داریم میبینیمش. فرقه سوم فرقه یعنی که از جنگ ایدئولوژیک این دو قطبی های جامعه سر بیرون میارن. اون فرقه قاتل جفرسون پیک که زن جو میره با اون و در انتهای فیلم میبینیم که از اون بار داره، همون پایانی است که برای این جهان ایدئولوژیک دو قطبی میتونه آری آستر متصور بشه. یعنی ما توی این جنگ هایی که برای اصلاح جامعه داریم و تبدیلش میکنیم به خون و خونریزی و نابودی و کشتن، از دل این پیروز در واقع این جنگ ها یک فرقه قاتل بیرحم یا یک فرقه متجاوز عجیب غریبه که خیلی به شدت ایدئولوژیک تر و با مذهب خودش، با فرقه خودشه، سر بیرون میاره و انگار کودک آینده‌ای که ابتدای فیلم هم میبینیم داره باز توی یوتیوب میبینه که چطور همسرمون رو راضی کنیم که باردار بشه جو. میبینیم که اون بچه‌ای که دلش میخواست، آینده‌ای که اگر استعاره بگیریم بچه رو، نوزاد رو از آینده، اون آینده‌ای که میخواست جو مال خودش باشه، نهایتاً آینده‌ای که اون فرقه مذهبی عجیب غریب از دلش بیرون میاره. انگار آینده توی این جنگ‌های دو قطبی میرسه به اون آدم‌های دیوانه فرقه ایدئولوژیک جفرسون پیک و همه اینها کشته میشن یا نابود میشن در این جنگ سیاسی که به وجود آوردن و این دو قطبی که به وجود آوردن، همه نابود میشن. اما اون فرقه است که سود میبره از این جماعت ناآگاه و جنگ‌های سیاسی و دو قطبی و همه اینها. خلاصه میخوام بگم فیلم خوبیه. در انتها هم این رو بگم مهمه. میبینیم که آخرش شهردار میشه اما جسمش و زنش رو از دست میده جو و یه فیلمی میبینه به اسم، اگر اشتباه نکنم، فیلم لینکن جوان هست، فیلم که مال زندگی نامه لینکونه. خب لینکن رو میدونیم که از رهبران سیاسی محبوب آمریکاست، از آدم‌هایی که انگار آمریکای نوین رو به وجود میاره و توی همون سکانسی که داریم در فیلم میبینیم اتفاقا اومده داره با مردم صحبت میکنه در مقابل دادگاه و میخواد مردم رو راضی بکنه با دیالوگ، با حرف زدن و با منطق که این مسیری که شما دارین میرین اشتباهه. و انگار اونجاست که جو میبینه و میفهمه که راه برون رفت از اون سیاستی که امروز این جنگه به این روزش رسونده شاید دیالوگ کردن، حرف زدن با مردم بود. اونجا انگار میبینه که راه درست یا رهبر درست در واقع چطور هدایت میکنه یک جامعه‌ای رو که داره اشتباه میکنه به ذم خودش. فیلم همینقدر رویه، فیلم همینقدر مستقیمه اما به هر حال تاثیرگذاره. یعنی به نظرم 2 ساعت و 20 دقیقه 2 ساعت و نیمه اما با اینکه روی تاثیرگذاره و فیلم بدی نیست به نظر من. هرچند میگم من مثلا بو میترسد رو خیلی دوست داشتم. اگر فیلم رو ندیدید، فیلمیه که جهان آدم‌های مضطرب رو بی نهایت دقیق و درست و عجیب نشون میده. یکی از بهترین فیلماییه که من تو چند سال اخیر دیدم. این فیلم اونجوری قوی، عمیق، لایه‌ای نیستش اما قابل ستایش که آری آستر با یه همچین دغدغه‌ای میاد اون جهان رو میذاره کنار و یک فیلم روح دغدغه‌مند رو میسازه. بنابراین به نظر من فیلم بدی نبود، پشیمون نیستم از تماشاش. همه چیز رو مستقیم، ولی نیاز بود که واقعا رو و مستقیم ببینیم سرنوشت این جنگ درونی که بین خودمون مردم و بین آدم‌های این جامعه وجود داره. همین، دمتون گرم که سینما چی رو نگاه میکنید. امیدوارم که روزهای خوبی منتظرمون باشه. امیدوارم. مراقب خودتون باشید. دمتون گرم. با امید دیدار.